تظاهرات در ورشو، لهستان همزمان با کنفرانس بین‌المللی علیه تروریسم و جنگ‌افروزی ارتجاع حاکم بر ایران. پنجشنبه 25 بهمن. همزمان با دومین روز اجلاس بین‌المللی در ورشو در مورد تروریسم و جنگ‌افروزی رژیم آخوندی، ایرانیان آزاده و حامیان مقاومت ایران صبح امروز پنجشنبه با تجمع در مقابل استادیوم ورشو، محل برگزاری این کنفرانس، یک تظاهرات برپا کردند تا ضمن حمایت از قیام مردم ایران و کانونهای شورشی، خواست مردم ایران برای به رسمیت شناختن مقاومت ایران به عنوان نماینده مردم و اخراج رژیم آخوندی از ملل متحد و همچنین نامگذاری تروریستی سپاه و اطلاعات آخوندی را به گوش جهانیان برسانند. دموکراسی آزادی
مریم ایران. ویوا مریم رجوی. Freedom and democracy with مریم رجوی. بیچاره شب پرستان را بنگرید که بیهوده با شعله‌های خورشید درآویختند تا مگر حیات ننگین و بیرمق خود را که خدا اراده کرده است تا نور خود را به کمال رساند، نور رهایی و رستگاری از جمع قید و بندهای ارتجاعی و استثماری. 24 بهمن 1397 کانون شورشی 733 استان خوزستان. برادر مسعود، نام ما را هم بنویس. حاضر حاضر حاضر. پاسخ دندانشکن وزارت خارجه لهستان به وزیر خارجه دیکتاتوری تروریستی آخوندها. در پاسخ به واکنش پرغیظ جواد ظریف که پس از طنین جهانی تظاهرات و راهپیمایی هموطنانمان در ورشو علیه جنگ افروزی و تروریسم رژیم آخوندی و کنفرانس مطبوعاتی مجاهدین، مدعی شده بود تروریست‌ها در خیابان‌های ورشو تظاهرات کرده‌اند، وزارت خارجه لهستان اعلام کرد در ورشو هیچ تروریستی در خیابان‌های این شهر وجود نداشت. وزارت خارجه لهستان در پاسخ دندانشکن خود خطاب به وزیر خارجه رژیم نوشت: هیچ تروریستی امروز در ورشو حضور نداشت. در اینجا دموکراسی، آزادی بیان و همبستگی وجود دارد. تظاهرات در ورشو لهستان همزمان با کنفرانس بین‌المللی علیه تروریسم و جنگ افروزی ارتجاع حاکم بر ایران. تجمع و تظاهرات ایرانیان آزاده برای حمایت از قیام مردم ایران و کانونهای شورشی، برای نامگذاری تروریستی سپاه و اطلاعات آخوندی و اخراج مزدوران، برای اخراج رژیم آخوندی از ملل متحد و به رسمیت شناختن مقاومت.
تجمع و سخنرانی‌هایی که اینجا در ورشو صورت گرفت، هموطنانمون شروع به راهپیمایی کردن. اینجا ما در کنار استادیوم ملی ورشو هستیم که محل برگزاری اجلاس بین‌المللی در رابطه با خاورمیانه هست، با تمرکز روی جنگ افروزی و تروریسم رژیم آخوندی. هموطنانمون در این تجمع باشکوه در هوای سرد ورشو شرکت کردند و اکنون در پایان این تجمع دست به راهپیمایی زدند با شعارهایی در حمایت از قیام مردم ایران و حمایت از کانونهای شورشی برای سرنگونی فاشیسم مذهبی حاکم بر ایران. مردم ایران برای آزادی و دموکراسی و در قدم اول سرنگونی رژیم آخوندی و همانطور که در پیام رئیس جمهور برگزیده مقاومت خانم مریم رجبی اومده بود که جامعه بین‌المللی باید حق مردم ایران برای سرنگونی این رژیم و استقرار یک جمهوری آزاد را به رسمیت بشناسه. امروز ما اینجا جمع شده بودیم تا به جامعه بین‌المللی بگیم که باید به سیاست مماشات برای همیشه خاتمه بدن و در کنار مردم ایران و مقاومت قهرمانانه آنها برای آزادی و دموکراسی قرار بگیرند.
هفته آخر بهمن دامنه‌ها و صخره‌های سرسخت زاگرس از یاد و خاطره نبرد گروهی از مبارزان عشایر قشقایی آکنده است. از یاد مبارز قهرمان این خطه الله خان جهانگیری و یارانش که در روز 25 بهمن 1362 طی نبردی نابرابر اما قهرمانانه با پاسداران جنایتکار رژیم آخوندی به شهادت رسیدند. در این نبرد خواهر الله خان نیز قهرمانانه جنگید و به شهادت رسید. الله خان که از حامیان شورای ملی مقاومت ایران بود، کمک‌های ارزنده‌ای را در اختیار جمعی از مجاهدین که از زندان کازرون گریخته بودند قرار داد. جمعی از هواداران مجاهدین در عشایر قشقایی با حضور در محل مخفیگاه او در کوههای سمیرم یاد الله خان و یارانش را در آستانه سالگرد شهادتش گرامی داشتند. مسعود رجوی پس از شهادت الله خان جهانگیری طی پیامی او را از سرداران مقاومت خونین توده‌های محروم عشایر فارس توصیف کرد. پیام برادر مجاهد مسعود رجوی، مسئول شورای ملی مقاومت ایران، به مناسبت شهادت شخصیت برجسته عشایری ایران الله خان جهانگیری. هموطنان عزیز، عشایر دلیر و رزمنده فارس، بر حسب اطلاعیه دادستانی دشمن ضد بشری در تهران که شب گذشته انتشار یافت، الله خان جهانگیری شخصیت محبوب و برجسته عشایری که به حق از سرداران مقاومت خونین توده‌های مردم عشایر فارس در سمیرم و یاسوج و نورآباد و ممسنی بود، همراه با تعدادی از یاران خود و گروهی از خواهران و برادران مجاهد ما که در کوهستان‌های فارس مستقر بودند، در تاریخ 25 بهمن به شهادت رسیده است. الله خان و رزمندگان دلیر همراه او طی 2.5 سال گذشته به اتفاق برادران مجاهدشان در کوهستان‌های مرکزی و جنوبی میهنمان در برابر یورش‌های سبوعانه مزدوران خمینی به گونه‌ای تمام عیار مقاومت نموده و چندین بار درس‌های فراموش ناکردنی به پاسداران مزدور خمینی دادند. در اوایل سال گذشته نیز 12 تن از زندانیان مجاهد خلق
که حلقه محاصره زندان خمینی را در کازرون شکسته و فرار کرده بودند، در منطقه استقرار الله قلی خان به برادران مجاهد خود پیوستند. الله قلی خان جهانگیری، قهرمان شهید عشایر فارس، تنها کسی که قلبش برای مردم می‌تپد مسعود است. اولین سوالی که روبرو شدن با او برایم ایجاد می‌کرد این بود که انگیزه او از ورود به این دنیای پر از جنگ و درگیری و مشقت‌ها و زحمت‌ها چیست؟ پاسخ این سوال را خود او بارها به صورت‌های مختلف بیان کرده بود و آن عشق شورانگیزی بود که نسبت به مسعود داشت. تنها کسی که به مردم پشت نکرد و دروغ نگفت مسعود بود. یا تنها کسی که قلبش برای مردم می‌تپد مسعود است. اینها جمله‌هایی بودند که دیگر به صورت تکیه کلام الله قلی در آمده بود و هر کس که با او بوده بارها و بارها از زبانش شنیده است. سخنرانی معاون رئیس جمهور آمریکا در کنفرانس جهانی ورشو. مایک پنس. در این کنفرانس تاریخی رهبران از سراسر منطقه موافق بودند که بزرگترین تهدید برای صلح و امنیت در خاورمیانه رژیم جمهوری اسلامی در ایران است. رژیم ایران اولین حکومت حامی تروریسم در جهان است. رژیم ایران عملیات تروریستی در خاک اروپا را طراحی و از تحریم‌های ملل متحد گستاخانه سرپیچی کرده است. همانطور که پرزیدنت ترامپ گفته است، رژیم ایران آشوب و تروریسم خود را با غارت ثروت مردم ایران تأمین مالی کرده است. رژیم مستبد تهران آزادی بیان و تجمع را سرکوب می‌کند. در سال 2009 مردم ایران به پا خواستند، ولی دولت وقت ما قطعنامه دو حزبی را برای پیگیری آن دنبال نکرد و جامعه جهانی فرصت را برای رویارویی با رژیم از دست داد. اما اکنون دیگر نه. این بار همه ما باید محکم و قدرتمند بایستیم. پرزیدنت ترامپ قول داد در کنار مردم خوب ایران و در مقابل سرکوب کنندگان خواهد ایستاد. ترامپ گفته است مهنت، مرگ و نابودی کافی است. اکنون باید به آن پایان داد. At the outset of this historic conference, leaders from across the region agreed that the greatest threat to peace and security in the Middle East is the Islamic Republic of Iran. 40 years ago this month, the mullahs seized control of that country. And every year since, they've supported terrorist proxies and militias, Hezbollah and Hamas, exported missiles, fueled conflicts in Syria and Yemen and beyond. The Iranian regime is the leading state sponsor of terrorism in the world. They have bombed American embassies, murdered hundreds of American troops, and even to this day they hold hostage citizens of the United States and other Western nations. Iran has brazenly defied United Nations sanctions, violated resolutions, and plotted terrorist attacks on European soil. As President Trump has said, the Iranian regime has funded its long reign of chaos and terror by plundering the wealth of its own people. The authoritarian regime in Tehran represses the freedom of speech and assembly. It persecutes religious minorities, brutalizes women. As we speak, that regime is attempting to carve out a corridor of influence running through Iraq, Syria, and Lebanon.
hoping to create an unbroken passage for its armies and its ideology. And it's left a trail of devastation in its wake. In Syria, Iranian troops have propped up the Assad regime, fueling the dictator's brutal war on his people. In Lebanon, Iran's proxy Hezbollah has built an arsenal of more than 100,000 rockets and missiles, equipped with Iranian-supplied advanced guidance systems. In Yemen, Houthi rebels fire Iranian-made rockets as they wage war against the government, spreading chaos throughout the country. And in Iraq, Iranian-backed militias are operating outside of the Iraqi government's control, targeting American interests, threatening minorities, stealing vital international aid meant to help Iraq recover from the scourge of ISIS. And of all Iran's meddling, it's only added fuel to an unprecedented humanitarian crisis across the region. In Syria, more than 5.7 million people have been forced to flee from their homes. In Yemen, more than 1 million people have contracted cholera, and millions more lack access to clean water. Hunger is so widespread that every 10 minutes a child dies an entirely preventable death. And in Iraq, even though the ISIS caliphate has been decimated, more than 1.8 million Iraqis still haven't returned to their homes. But since day one of this administration, President Trump promised to stand with the good people of Iran and stand up to their oppressors. And that's just what we've done. President Trump kept his word when he withdrew the United States of America from the disastrous Iran nuclear deal. The so-called Joint Comprehensive Plan of Action did not prevent Iran from obtaining a nuclear weapon. It merely delayed the day when that vile regime would gain access to the world's deadliest weapons. And remarkably, the universal view of those who spoke last night at this very conference was that Iran has actually become more aggressive since the JCPOA was signed, not less. The United States reimposed sanctions that should never have been lifted in the first place. And we've launched a new campaign to prevent the regime from financing its trademark terror and destruction around the world. Some argue that Iran is in technical compliance with the narrow terms of the deal, but compliance is not the issue. The deal is the issue. Today, America's economic sanctions on Iran are the toughest in history and will get tougher still unless and until Iran changes its dangerous and destabilizing behavior. As President Trump has said, there's been enough suffering, death, and destruction. Let it end now. The time has come for our European partners to stand with us and the Iranian people, to stand with our allies and friends in the region. The time has come for our European partners to withdraw with us as we bring to give the Iranian people, the region, and the world the peace, security, and freedom they deserve. We must not let this opportunity slip from our hands. In June 2009, after the Iranian regime stole an election to maintain its grip on power, the previous administration refused to raise its voice. As a member of Congress, it was my privilege to introduce a bipartisan resolution that passed overwhelmingly that showed the support of the American people. And only then did our administration follow. The Ayatollah cover of the murder and prison. This is an opportunity last time to confront the regime, but not this time. This time, all of us must stand strong. As Iran's economy continues to plummet, as the people of Iran take to the streets, freedom-loving nations must stand together to hold the Iranian regime accountable for the evil and violence it's inflicted on its people, on the region, and the wider world. So to all of you gathered here who share this vision for peace and security across the Middle East,
I make you a promise. On behalf of the President of the United States and the American people, if you stand with us in this noble cause, we will stand with you. Together we will embrace a shared future, building on the best traditions of the past. سخنان وزیر خارجه آمریکا در کنفرانس مطبوعاتی با وزیر خارجه لهستان در پایان کنفرانس ورشو. در کنفرانس مطبوعاتی در پایان اجلاس ورشو، مایک در ابتدای سخنانش ضمن قدردانی از لهستان و تلاش‌های وزیر خارجه این کشور گفت: تهدیدات فقط به خاورمیانه محدود نمی‌شوند و در ادامه به اروپا و آمریکا منتقل می‌شوند. به همین دلیل کشورهای جهان به طور گسترده در این اجلاس شرکت کردند. در جریان کنفرانس ما در مورد یمن، سوریه، ایران و خاورمیانه صحبت کردیم تا راهی برای آن پیدا کنیم برای مقابله با تروریسم. دلیلی که ما اینجا هستیم این است که ما باید با اقدامی واقعی با بزرگترین تهدید جهان روبرو بشویم. وزیر خارجه آمریکا در ادامه گفت: ما فکر می‌کنیم که تحریم‌های بیشتر و فشار بیشتر روی رژیم ایران ضروری است و این به مردم ایران فرصت خواهد داد تا آنچه را که سزاوار آن هستند به دست بیاورند. ما فکر می‌کنیم که این کار حکومت فاسد آخوندها در ایران را از ثروت و منابعی که برای ایجاد این همه ویرانی که در این 2 روز از کشورهای سراسر جهان در مورد آن شنیدیم محروم خواهد ساخت. وزیر خارجه آمریکا افزود: آمریکا مصمم است همه کشورهای دنیا را متقاعد کند که این به نفع جمعی همه ماست که خامنه‌ای، روحانی و قاسم سلیمانی را از پولی که نیاز دارند تا به اصلی ترین حکومت حامی تروریسم سوق رسانی کنند محروم کنیم. در این مسئله هیچ ابهامی وجود ندارد. مایک در پاسخ به سوالی راجع به تمرکز کنفرانس ورشو روی حکومت آخوندی گفت: توافقی جهانی است که رژیم ایران یک تهدید است. کشورها در این اجلاس یک دست بودند. کسی حتی نگفت در مورد ایران مبالغه شده است. واقعیت این است که نمی شود از یمن صحبت کرد ولی از حوثی‌ها نگفت، یا از سوریه صحبت کرد ولی از نیروی قدس نگفت. همه اینها پشتش رژیم ایران است. همچنین وقتی در مورد لبنان و عراق صحبت می‌کنیم، باید نقش حزب الله و شبه نظامیان و وابستگان به رژیم ایران را خاطر نشان کنیم. ایران، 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 فریاد هر ایرانی، مرگ بر خامنه‌ای روحانی، فریاد هر ایرانی، مرگ بر خامنه‌ای روحانی، مرگ بر اصل ولایت، زنده باد ارتش آزادی، مرگ بر اصل ولایت، زنده باد ارتش آزادی. Thank you very much. Thank you. It's a great honor for me to be here with you in order to make a very, very important point to all of the government officials that are meeting across the way in the stadium. And it's really simple. In order to have peace and security in the Middle East, there has to be a major change in the theocratic dictatorship in Iran. It must end, and end quickly, in order to have peace and stability. We want to make sure that in discussing how to bring peace and stability to the Middle East, that there's a major focus on Iran and a real honest discussion of what's been going on there. Because I think there are people that ignore the terrible atrocities that the theocratic regime has been responsible for. And until that ends, it's very hard to figure out how to determine peace when a major nation is trying to undermine peace in Lebanon, in Syria, in Israel, in the Arab states. The greatest source of dissension is the Iranian regime, and on purpose.
So, first of all, let me congratulate Madame Rajavi on the fine statement that she made and on the courageous leadership of these organizations that have done so much for the Iranian people to give them what they deserve, a free and a democratic Iran. Let's begin. Let's remind everyone that there's almost complete agreement that the Ayatollah's regime is the #1 state sponsor of terrorism, not only in the Middle East, but in the world. The last time we met in June, it was revealed that 4 people were arrested, and they were going to come to our gathering in Paris, and they were going to attack with bombs that gathering. One of the people arrested was an official of the Iranian government. The reality is, this is a country now that's become so desperate that they're planning to do assassinations and bombings in France, in Germany. Last year, almost a year ago, in Albania, a similar plot to kill those of us who were celebrating the New Year. This is unheard of in a country that wants to be part of the group of nations. Someone asked me why Iran was not invited to this summit. Oh, I don't know why they weren't invited. But usually you do not invite murderers, killers, despots, dictators, because there's no useful purpose. They're just going to lie to you. So we hope that all the governments represented here will support the approach that we believe in, that I believe is the policy of my government, which is taking a firm stand against Iran, taking a firm stand so that we don't do business with them, so that we isolate them, and so that we do the best that we can to get them to change their policies, and if they don't change their policies, to change the regime. Iran, under the Ayatollahs, has desecrated human rights, and it is beginning to get very, very questionable that this regime will last. The protests in Iran began in December of 2017. That's a long time ago. The Ayatollah, Rouhani, and that oppressive regime have used brutal methods to try to stop those protests. They've murdered people in the streets. They've executed people without any trials, without any rights given to them. They've done everything they can to frighten the people of Iran and to stop these protests. And instead, the protests are getting bigger, they're getting stronger, they're getting better organized, and the more they become oppressive, the more the people fight back. And they know that they have our support. We support what they're doing. We support their protest for freedom and for democracy and for a rule of law. We support them and we want them to know they're not alone. All these people are out here in the cold saying to them, you can have what you desire. You can have what you desire if you courageously resist that terrible government in Tehran. The Iranian people have a right to freedom and democracy. They have a right to be free of this oppressive regime. Madame Rajavi has laid out a 10-point program that's about as clear as you can get. And let me summarize it. It's simple. All those who believe in an elected leadership in Iran instead of a dictator or a monarch, all those who believe in the freedom of religion so people can practice the religion they choose, all of those that believe that women should be equal and treated equally in society. Do we believe that? And don't we demonstrate that where our great leader is a woman? Just think of how revolutionary that would be in that part of the world if the leader of Iran were a woman. It would, in and of itself, that would be a revolution.
We want people to join us who believe that there should be rights, laws to protect people in Iran. People shouldn't be taken off the street and executed. People shouldn't be taken off the street and for some political reason put in jail. We know that's happening every day in Iran, and it's been going on since 1979. We want what's called a rule of law. Let the law determine who the wrongdoers are. Not the Ayatollah, not Rouhani, not some single individual. We want Iran, when human rights are reviewed in the world, we want Iran to be right at the very top. One of the great countries respecting human rights, not one of the worst countries, if not the worst country in the world. All these things are now within our grasp. Many, many see in the protests that are going on in Iran the kind of instability, the kind of fracture in society that goes on before there's a regime change. These are the kind of protests we've seen in other countries, in South America, in Europe, in Asia, in the Middle East. We can feel that the people of Iran are willing to keep protesting, to keep resisting, to raise the level of that resistance as much as is necessary in order to have freedom. Can we be, within a few years, a free Iran will be one of the leading nations of the world, and all of you can say thank you to those men and women who lost their lives to this oppressive regime and those who fought back. And all of us can share in that. And I tell you, we are going to have this celebration sooner rather than later in Tehran, and I want to be there with you. Thank you. change رژیم change in ایران شاه سلطان ولایت مرگت فرا رسیده تو دیکتاتور من آرش آتش جواب آتش تو دیکتاتور من آرش آتش جواب آتش می جنگیم می رزمیم ایران رو پس میگیریم می جنگیم می رزمیم ایران رو پس میگیریم می جنگیم می رزمیم ایران رو پس میگیریم حکومت آخوندی سرنگون سرنگون حکومت آخوندی سرنگون سرنگون. Thank you. In all the world, there is no better place to meet to speak of freedom than in Warsaw, Poland. For 70 years, the Polish people didn't negotiate with their oppressors. They didn't hope for change. They didn't accommodate their loss of freedom. They never gave up the idea that Poland would be free. Today we come here to demand the same for the Iranian people. Well, we congratulate those nations represented here today to discuss the future of the Middle East and Iran. We also speak to those nations that are not here. We understand your desire for accommodation and reconciliation. But there comes a time in life when reality must triumph over hope. We have tried to negotiate with Tehran. There have been negotiations with Tehran. We have hoped for the best for 40 years, and they have answered us with terrorism, oppression, and death. The thousands of martyrs in Iran lying in their graves are a testament to the fact there is no negotiating with this regime. The regime must end now. And to those nations who believe that they must accommodate Tehran because there is no choice, we say to them, we are the choice.
the people of Iran. The thousands and thousands of Iranians who, at the risk of their lives, have taken to the streets of the cities and towns of Iran, they are your choice. The thousands and millions of people in diaspora across Europe and America, they are the choice. The NCRI is the choice. Mrs. Razavi is the choice. There is a choice for new leadership in Iran. I understand those nations not gathered here today who seek accommodation with Iran because they're concerned about nuclear weapons. I understand. But stopping nuclear weapons in Iran won't make the people of Iran any more free. It won't feed the hungry children in Tehran. It won't end the oppression of basic rights. It won't bring a free government. I say to those governments not here, wanting to uphold the nuclear accord, there is more the Iranian people deserve than simply banning nuclear weapons. And a government which will kill thousands of its own people, send terrorists to France and Germany and Albania, a government that will imprison its own people, murder its own opponents, cannot be trusted to keep its word on nuclear weapons or any other accord. Our murderous regime is not a trusted regime. So, my friends, they can call this conference anything they want, give it any name they want to give it. But here's the truth. Yesterday was about negotiating with Tehran. Today and tomorrow is about ending the regime and bringing a free government to Tehran. Welcome to the future. Thank you all very, very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. دموکراسی آزادی با مریم رجبی. دموکراسی آزادی با مریم رجبی. دموکراسی آزادی با مریم رجبی. دموکراسی آزادی با مریم. روزنامه نیویورک. سخنان جولیانی در تظاهرات اپوزیسیون ایران در ورشو 24 بهمن 97. قبل از اینکه مقامات از 65 کشور اجلاس ورشو را که کنفرانسی به رهبری آمریکا پیرامون امنیت خاورمیانه است شروع کنند، یک صدای آشنا در بیرون استادیوم اصلی شهر شنیده شد که خواستار تغییر رژیم در ایران بود. شهردار سابق رودی جولیانی با اعلام صریح اینکه رهبران حاکم بر ایران آدمکش هستند و نباید در قدرت باشند، به نظر می رسید که تم جلسه ای را تنظیم می کند که مقامات آمریکایی به مقامات عصبی اروپایی گفتند بر سر طیف وسیعی از موضوعات امنیتی خاورمیانه و نه صرفاً در مورد افزایش فشار اقتصادی روی رژیم ایران متمرکز خواهد بود. جولیانی برای تظاهر کنندگان ضد دولت ایران از گروه اپوزیسیون مجاهدین خلق صحبت می کرد. تلویزیون TVN 24 لهستان. گفتگو با رودی جولیانی 24 بهمن 97. There are protests every day. There have been at least 168 protests in the last year in almost every city in Iran, and it doesn't get reported by the media. جولیانی در پاسخ به این سوال که در اجلاس ورشو به دنبال چه هدفی هستید گفت: هدف این است که تلاش کنیم کشورهای اروپایی موضعی با شدت و قاطعیت آمریکا علیه رژیم ایران اتخاذ کنند. پرزیدنت ترامپ سیاست‌های فاجعه آمیز پرزیدنت اوباما را برگرداند که بسیار بدتر از کاری بود که اروپا انجام داده بود. اوباما به آنها کمک مالی کرد، به آنها میلیاردها دلار داد که کاملاً بیجا بود. لذا پرزیدنت ترامپ به سرعت آن سیاست مماشات را تغییر داد و آنها را در موضع تدافعی قرار داد.
اکنون وضعیت چنین است. تظاهرات بیشماری در ایران در جریان است و گروهی که 20 سال است من با آنها هستم، همراه با 70 نفر از جمهوری خواهان و دموکرات ها که همه بیرون از دولت ولی به شدت خواستار صلح هستند. آنها به ایرانی آزاد و دموکراتیک بسیار علاقه‌مندند. ایرانی که به حقوق زنان احترام بگذارد، در حالی که حاکمان ایران چنین کاری نمی کنند. سازمان مجاهدین آلترناتیو آن دولت است. خانم مریم رجوی پرزیدنت برگزیده شورای ملی مقاومت است. تصور کنید این گروهی است که در جستجوی دموکراسی در ایران بوده و توسط یک زن رهبری می شود و او تنها زن در این گروه نیست. بسیاری از زنان در رهبری این گروه می باشند. Think about that. This is a group that is a group that wants to seek democracy in Iran, and it's run by a woman. And she's not the only woman in the group. A lot of the leadership of this group are women. نیوزویک 24 بهمن 97. جولیانی در ورشو. دیکتاتوری مذهبی در ایران باید به سرعت پایان یابد. نیوزویک. وکیل ترامپ رودی جولیانی در تظاهرات فراخوان تغییر رژیم ایران درست در برابر مجلس اجلاس ورشو درباره خاورمیانه سخنرانی کرد. اجلاسی که شامل جرالد کوشنر و مایک پنس هم هست. او در یک گردهمایی برای مجاهدین خلق، گروه اپوزیسیون ایران سخنرانی کرد. جولیانی به جمعیت حاضر گفت: این یک افتخار بزرگ برای من است که در اینجا با شما باشم تا نکته بسیار مهمی را برای همه مقامات دولتی که در محل اجلاس در ورزشگاه مقابل حضور دارند یادآوری کنم. برای برقراری صلح و امنیت در خاورمیانه باید دیکتاتوری مذهبی در ایران به سرعت پایان یابد. تحریم‌های جدید آمریکا علیه حکومت آخوندی. 9 فرد و 2 شرکت وابسته به سپاه پاسداران تحریم شدند. وزارت خزانه‌داری آمریکا روز 24 بهمن 97 اعلام کرد ایالات متحده 2 نهاد و 9 فرد وابسته به رژیم آخوندی را تحریم کرد. 2 شرکتی که تحریم شده اند سازمان افق نو و شرکت نتپیگرد سماوات نام دارند. سازمان افق نو مورد حمایت سپاه پاسداران است و کنفرانس‌های بین‌المللی برگزار می‌کند و مسئول برگزاری کنفرانس بین‌المللی با هدف جذب نیرو برای نیروی قدس سپاه پاسداران و کسب اطلاعات از شهروندان خارجی است. شرکت پیگرد سماوات حملات سایبری علیه مقام‌های فعلی و سابق آمریکا انجام می‌دهد و فعالیت‌های مخرب سایبری را در دستور کار خود دارد. همچنین حسین عباسی، مجتبی معصومپور، میلاد میرزابیگی و حسین پرور از شرکت نیپیگرد سماوات و همچنین حامد قشقاوی، غلامرضا منتظمی، نادر طالبزاده، زینب مهناز طالبزاده، محمد باقر شیرینکار که وابسته به سازمان جنگ الکترونیک و دفاع سپاه پاسداران هستند مورد تحریم قرار گرفتند. وزیر خزانه‌داری آمریکا استیو منوچین گفت وزارت خزانه‌داری به عنوان بخشی از تلاش‌های ادامه‌دار آمریکا برای مقابله با حملات سایبری رژیم ایران علیه کنشگران سایبری و علیه سلسله عملیات مخفیانه خرابکارانه این رژیم اقدام می‌کند. خزانه‌داری سازمان افق نو را به خاطر حمایت آن از نیروی قدس سپاه پاسداران تحریم می‌کند. شرکت افق نو کنفرانس‌های بین‌المللی را میزبانی می‌کند که برای افسران اطلاعاتی رژیم ایران پلتفرمی فراهم کرده تا به عضوگیری دست بزنند و اطلاعات مخربی را جمع آوری کنند. معلم زندانی آزاد باید کردن. معلم زندانی آزاد باید کردن. معلم زندانی آزاد باید کردن. معلم زندانی. روز پنجشنبه 25 بهمن 97 فرهنگیان در شهرهای مشهد، اردبیل،
ارومیه، سنندج، کرمانشاه، مریوان و خرم‌آباد در مقابل اداره آموزش و پرورش این شهرها تجمع اعتراضی برگزار کردند و خواستار آزادی معلمان زندانی شدند. این تجمعات در حالی برگزار شد که مأمورین سرکوبگر رژیم در وحشت از گسترش اعتراضات مردمی در خیابانها مستقر شده بودند. در ارومیه نیروهای سرکوبگر به محل آمده و شماری از فرهنگیان را به داخل ساختمان کشیده و آنها را بازداشت کردند. معلم زندانی آزاد باید گردد. معلم زندانی آزاد باید گردد. اتحاد اتحاد شاغل بازنشسته اتحاد اتحاد. در تجمع اعتراضی فرهنگیان در مریوان قطعنامه‌ای به شرح زیر قرائت شد. عزیز، ما امروز جمع شده ایم از دردها، آمال و مشترکمان حرف بزنیم. جمع شده ایم از خواسته‌های برحقمان حرف بزنیم. جمع شده ایم از حق و حقوق مسلم خودمان دفاع بکنیم و تا احقاق این حقوق برحقمان هر 2 هفته یک بار در همین محل تجمع خواهیم کرد. از چه بنالیم؟ از سوختن دخترکان معصوم دبستانی در کلاس دست زاهدان، از 10 سال و نیم محکومیت زندان برای معلمینی که از حقوق ما دفاع کرده است، از تبعیض و ستمی که علیه بازنشستگان اعمال میشه، از تبعیض و ستمی که علیه معلمین شاغل و علیه معلمین شاغل در قیاس با سایر کارکنان میشه، از تبعیض و ستمی که علیه معلمین حق تدریس اعمال میشه، از ناامنی و نابسامانی کلاس ها، از حقوق ناچیز معلمین، از ضایع شدن منزلت و معیشت فرهنگیان، از کیفیت پایین آموزش و پولی شدن آموزش. حقوق بازنشستگان و شاغلین باید یکسان شود. حقوق معلم باید تا بالای خط فقر افزایش پیدا کند. آموزش رایگان و با کیفیت برای همه دانش آموزان باید تامین شود. باید کلیه فرهنگیان از حق تشکلیابی برخوردار باشند. باید همه معلمین زندانی آزاد شوند. اعلام جرم دولت آمریکا علیه یک افسر سابق نیروی هوایی به خاطر جاسوسی و کمک به رژیم آخوندی. سابقه استخدام و جاسوسی مونیکا ویت برای رژیم به زمان ریاست جمهوری اوباما برمیگردد. در سال 2013 نیز یک حکم جلب به خاطر سفر به ایران برای این فرد صادر شده بود. مقامات آمریکایی میگویند این فرد که در سال 2013 به تهران رفته هنوز آنجاست و مقامات رژیم ایران خانه و تجهیزات کامپیوتری در اختیارش گذاشتند.
همزمان با اعلام تحریم‌های جدید آمریکا علیه 9 فرد و 2 نهاد حکومت آخوندی، از جمله تحریم شرکت افق نو وابسته به سپاه پاسداران که کارش جذب نیرو برای سپاه قدس و کسب اطلاعات از شهروندان خارجی از طریق برگزاری کنفرانس‌های پوشالی و پوششی است، دولت آمریکا علیه یک افسر سابق نیروی هوایی این کشور به نام مونیکا ویت به خاطر جاسوسی برای رژیم آخوندی اعلام جرم کرد. سابقه استخدام و جاسوسی مونیکا ویت برای رژیم آخوندی به زمان ریاست جمهوری اوباما برمیگردد و در سال 2013 نیز یک حکم جلب برای وی به خاطر سفرش به ایران صادر شده بود. پس از همین سفر بود که حکومت آخوندی در ایران یک خانه و تجهیزات کامپیوتری در اختیار او قرار داد. پیش از آن نیز از جمله در بهمن سال 90 این فرد برای شرکت در یک کنفرانس پوششی که توسط افق نو برگزار شد به ایران سفر کرده بود. خبرگزاری رویتر در این باره گزارش داد مقام‌های آمریکا اعلام کردند مونیکا ویت به دنبال شرکت در 2 کنفرانس بین‌المللی که شرکت افق نو در حمایت از نیروی قدس سپاه پاسداران برگزار کرده بود به استخدام این نیرو درآمد. این شرکت از طریق برگزاری کنفرانس‌های به اصطلاح بین‌المللی اطلاعات لازم را از خارجیان شرکت کننده کسب می‌کرد. رسانه‌های آمریکا خبر دادند که وزارت دادگستری آمریکا در سال 2013 برای مونیکا ویت به خاطر سفر به ایران حکم جلب صادر کرده بود. مونیکا ویت در سال 2012 بهمن 90 برای شرکت در کنفرانس هالیوودیسم که توسط سپاه پاسداران در پوشش افق نو برگزار شده بود به ایران سفر کرد. وی پس از رفتن به ایران در سال 2013 اطلاعات محرمانه افسران بخش اطلاعات نیروی هوایی آمریکا را که در دوره خدمت با آنها همکاری کرده بود در اختیار رژیم ایران قرار داده است. شرکت افق نو متعلق به سپاه پاسداران که روز چهارشنبه 24 بهمن تحریم شد، در زمینه کسب اطلاعات امنیتی از شرکت کنندگان خارجی در این اجتماعات با نیروی قدس همکاری می کند. مقامات آمریکا گفتند ویت بعد از اینکه در سال 2013 خودش را به رژیم ایران تسلیم کرد، اطلاعات طبقه بندی شده در مورد افسران اطلاعاتی آمریکا را به ایران میداد. سایت CBS آمریکا نیز گزارش داد وزارت دادگستری یک مأمور ویژه نیروی هوایی سابق و یک متخصص ضد اطلاعات را به فرار به ایران در سال 2013 و افشای اطلاعات فوق‌العاده سری آمریکا به دولت ایران متهم کرد. جان دمرز، دستیار دادستان کل آمریکا، روز چهارشنبه در یک بیانیه گفت مونیکا ویت متهم است که اطلاعات یک برنامه بسیار محرمانه وزارت دفاع و هویت یک افسر اطلاعاتی آمریکا را برای رژیم ایران فاش کرده است. CBS افزود دولت آمریکا برای ویت یک حکم بازداشت صادر کرده است. مقامات آمریکایی میگویند او هنوز در تهران است. دادستان گفته است ویت در سال 2013 به ایران بازگشت و مقامات رژیم ایران خانه و تجهیزات کامپیوتری در اختیار او قرار دادند. تظاهرات در ورشو، لهستان همزمان با کنفرانس بین‌المللی علیه تروریسم و جنگ‌افروزی ارتجاع حاکم بر ایران، پنجشنبه 25 بهمن. همزمان با دومین روز اجلاس بین‌المللی در ورشو در مورد تروریسم و جنگ‌افروزی رژیم آخوندی، ایرانیان آزاده و حامیان مقاومت ایران صبح امروز پنجشنبه با تجمع در مقابل استادیوم ورشو محل برگزاری این کنفرانس یک تظاهرات برپا کردند تا ضمن حمایت از قیام مردم ایران و کانونهای شورشی خواست مردم ایران برای به رسمیت شناختن مقاومت ایران به عنوان نماینده مردم و اخراج رژیم آخوندی از ملل متحد و همچنین نامگذاری تروریستی سپاه و اطلاعات آخوندی را به گوش جهانیان برسانند.
آزادی با مریم